ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرانی. شنوندگان ارجمند ما یاد دارند که در گفتار پیشین به جای رسیدیم که رستم توران زمین را خراب کرد. بخردان و بزرگان کارآزموده از رستم خواهش کردند که به ایران برگردد، زیرا دور نیست که افراسیاب پی انتقام به ایران جنگ آورد و بر کاووس پیر چیره شود. رستم این مصلحت را پذیرفت و به ایران زمین باز رفت. افراسیاب چون دریافت که طوس و رستم آن سوی آب شدند و همه توران زمین را زیر و زبر کرده دید، با مهتران خیش به مهتران سپاه چنین امر داد: همه یک به یک دل پر از کین کنید، سپر بستر و ترگ بالین کنید، به ایران زمین رزم و کین آوریم، به جنگ آسمان بر زمین آوریم. و فی الفور به ایران لشکر کشید و بر ایرانیان سخت گرفت، همه را سوخت و خراب کرد. یک شب گودرز خواب دید که از ایران ابر پرآب برآمد، بر آن ابر باران سروش نشسته چنین میگوید: در توران شهریاری نوی هست با نام کیخسرو که خود از پشت سیاوش است و نژاد مادریش سوی تور میکشد. اگر او در تخت ایران برنشیند، کین افراسیاب را خواهد کشید. گودرز چون از خواب بیدار شد، پیش شاه آمد و خوابش را بازگو کرد. شاه رضایت داد تا گودرز گیو به توران پی جستن کیخسرو برود. گودرز با رهنمون به جستجوی کیخسرو عازم توران شد. در راه از هر که سراغ کیخسرو را می گرفت، یکی می گفت که شاه او را در خم کمند آویخته و به دور و برش خاک برریخته. دیگری می گفت که نام کیخسرو را هرگز نشنیده است. اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان: گلنسا زمانی، شمس الدین بیرنگ کهدامنی و بازار صابر. یافتن کیخسرو را.
چنین تا برآمد بر این 7 سال، میان سوده از تیغ و بند دوال. خورش گور و پوشش هم از چرم گور، گیا خورد گاهی و گاه آب شور. همی گشت گرد بیابان و کوه، به رنج و به سختی و دور از گروه. بدانگه که رستم بر این روی آب، بیاورد لشکر همان در شتاب. سپهدار توران به گنگ آمده، دگر باره توران به جنگ آمده. به پیران بفرمود پس شهریار، که کیخسرو شوم را ایدر آر. ز ماچین بیاور به مادر دهش، برو هر سوی دار بسته رهش. فرستاد پیران هم اندر زمان، فرستاده‌ای بر هیونی چمان. بیاورد پور سیاوخش را، جوان خردمند جانبخش را. سپردش به مادر بدان جایگاه، برآمد بر این نیز یک چند گاه. چو گیو دلاور به توران زمین، بدین سان همی گشت اندوهگین. چنان شد که روزی پراندیشه شد، به نزدیکی نامور بیشه شد. بدان مرغزار اندر آمد دژم، جهان خرم و گیو را دل به غم. زمین سبز و جویی پر از آب دید، همه جای آرامش و خواب دید. فرود آمد و اسب را در گذاشت، بخفت و همه دل پراندیشه داشت. بسی با دل خویش اندیشه کرد، که من دور ماندم ز خواب و ز خورد. همی گفت مانا که دیو پلید، بر پهلوان بود که این خواب دید. دگر گفت با دل که از چند گاه، شدم من به این مرز جویای شاه. ز کیخسرو ایدر نیابم نشان، چه دارم همی خویشتن را کشان. کنون گر برومند یاران من، به بزم اندرون غمگساران من. یکی نامجوی و دگر شادروز، مرا بخت بر گنبد افشاند کوس. همی برفشانم به خیره روان، خمیده روانم چو خم کمان. همانا که خسرو ز مادر نزاد، وگر زاد دادش زمانه به باد. ز جستن مرا رنج و سختی است بهر، انوشه کسی کو بمیرد به زهر. دلی پر ز غم گرد آن مرغزار، همی گشت شهر را شده خواستار. یکی چشمه‌ای دید رخشان ز دور، یکی سرو بالا دلارام پور. یکی جام می برگرفته به چنگ، به سر برزده دسته گل به رنگ. ز بالای او فره ایزدی، پدید آمد و رایت بخردی. تو گفتی سیاوخش بر تخت عاج، نشسته است و بر سر ز پیروزه تاج. همی بوی مهر آید از روی او، همی زیب تاج آید از موی او. به دل گفت گیو این به جز شاه نیست، چنین چهره جز در خور گاه نیست. پیاده بدو نیز بنهاد روی، چو تنگ اندر آمد به نزدیک اوی. گره سست شد بر در رنج اوی،
پدید آمدان نامور گنج اوی. چو از چشمه کیخسرو او را بدید، بخندید و شادان دلش بردمید. به دل گفت کین گرد جز گیو نیست، بدین مرز خود زین نشان نیو نیست. مرا کرد خواهد همی خواستار، به ایران برد تا کند شهریار. چو تنگ اندر آمد گو نامدار، برآمد ز جا خسرو شهریار. ورا گفت که ای گیو شاد آمدی، خرد را چو شایسته داد آمدی. چگونه سپردی بر این مرز راه، ز طوس و ز گودرز و کاووس شاه چه داری خبر؟ جمله هستند شاد، همی در دل از خسرو آرند یاد. جهانجوی رستم گو پیلتن، چگونه است دستان آن انجمن؟ چو بشنید گیو این سخن خیره ماند، زبان را به نام جهانبان براند. یقین گشت او را که جز شاه نیست، همان خان گودرز گمراه نیست. بدو گفت گیو ای شه سرفراز، جهان را به مهر تو آمد نیاز. برانم که پور سیاوش تویی، ز تخم کیانی و باهوش تویی. چنین داد پاسخ ورا شهریار، که تو گیو گودرزی ای نامدار. بدو گفت گیو ای سر راستان، ز گودرز با تو که زد داستان. ز کشواد و گیوت که داد آگهی، که با خرمی بادی و فرهی. بدو گفت کیخسرو ای شیر مرد، مرا مادر این از پدر یاد کرد. که از فر یزدان گشادی سخن، بدانگه که اندرزش آمد به تن. همی گفت با نامور مادرم، کز ایدر چه آید ز بد بر سرم. سرانجام کیخسرو آید پدید، پدید آورد بندها را کلید. بدانگه که گردد سرافراز نیو، از ایران بیاید هنرمند گیو. مرو را سوی تخت ایران برد، بر نامداران و شیران برد. جهان را به مردی به پای آورد، همان کین ما را به جای آورد. بدو گفت گیو ای سر سرکشان، ز فر بزرگی چه داری نشان؟ نشان سیاوش پدیدار بود، چو بر گلستان نقطه قار بود. تو بگشای و بنمای بازو به من، نشان تو پیداست بر انجمن. برهنه تن خویش بنمود شاه، نگه کرد گیوان نشان سیاه. که میراث بود از شه کیقباد، درستی بدان بود کیان را نژاد. چو گیو آن نشان دید بردش نماز، همی ریخت آب و همی گفت راز. گرفتش به بر شهریار زمین، ز شادی برو برگرفت آفرین. از ایران بپرسید و از تخت شاه، ز گودرز و از رستم کینه خواه. بدو گفت گیو ای جهاندار کی، سرافراز و بیدار و فرخنده پی. همه شاد و روشن به چهره تواند، به نادیده یکسر به مهر تواند. جهاندار داننده خوب و زشت، مرا گر سپردی
سراسر بهشت، همان 7 کشور به شاهنشهی، نهاده بزرگی و تاج مهی. نبودی مرا دل بدین خرمی، که روی تو دیدم به توران زمی. که داند به ایران که من زنده‌ام، به خاکم و یا با آتش افکندم. سیاوخش را زنده گردیدمی، ز تیمار و رنجش بپرسیدمی. سپاس از جهاندار کین رنج سخت، به شادی و خوبی سر آورد بخت. برفتند از آن بیشه هر دو به راه، بپرسید خسرو ز کاووس شاه. وز آن 7 ساله غم و درد اوی، ز گستردن و خواب و از خورد اوی. همی گفت با شاه گیو این سخن، که دادار گیتی چه افکند بن. همان خواب گودرز و رنج دراز، خور و پوشش و رنج و آرام و ناز. ز کاووس کش سال بفکند فر، ز درد پسر گشت بی پا و سر. از ایران پراکنده شد رنگ و بوی، سراسر به ویرانی آورد روی. دل خسرو از درد و رنجش بسوخت، به کردار آتش رخش برفروخت. بدو گفت اکنون ز رنج دراز، تو را بردهد بخت آرام و ناز. مرا چون پدر باش و با کس مگوی، ببین تا زمانه چه آرد بروی. رفتن گیو و کیخسرو به سیاوشگیر. سپهبد نشست از بری اسب گیو، همی رفت پیش اندرون گیوی نیو. یکی تیغ هندی گرفته به چنگ، هر آن کس که پیش آمدی بی درنگ. زدی گیوی بیدار دل گردنش، به زیری گل و خاک کردی تنش. برفتند سوی سیاوخش گیر، چو آمد دو تن را دل و هوش گیر. فرنگیس را نیز کردند یار، نهانی برانبر نهادند کار. که هر سه به راه اندر آرند روی، نهان از دلیران پرخاش جوی. فرنگیس گفت در درنگ آوریم، جهان بر دل خویش تنگ آوریم. از این آگهی یابد افراسیاب، نسازد به خورد و نیازد به خواب. بیاید به کردار دیوی سپید، دل از جان شیرین شود ناامید. یکی را ز ما زنده اندر جهان، نماند همه آشکار و نهان. جهان پر ز بدخواه و پر دشمن است، همه مرز ما جای آهرمن است. توی بافرین فر و فرزند من، شنو تا بگویم یکی پند من. یکی مرغزار است از ایدر ندور، به یک سو ز راهی سواران تور. تو بردار زین و لگامی سیاه، برو سوی آن مرغزاران پگاه. ببینی یکی کوه سر بر سپهر، که بر وی بساید همی ابر چهر.
به بالا برایی یکی مرغزار، ببینی به کردار خورم بهار. یکی جویبار است و آبی روان، ز دیدار او تازه گردد روان. چو خورشید بر تیغی گنبد شود، دری خواب رای سپهبد شود. گله هرچی هست اندر آن مرغزار، به آبش خور آید سوی جویبار. به بهزاد بنمای زین و لگام، چو او رام گردد تو بردار گام. برو پیش او تیز بنمای چهر، بخوانو بر او مال دستت به مهر. سیاوش چو گشت از جهان ناامید، بر او تیره شد روی روزی سفید. چنین گفت شبرنگ بهزاد را، که فرمان مبر زین سپس باد را. همی باش در کوه و در مرغزار، چو کیخسرو آید تو را خواستار. ورا بارگی باشو گیتی بکوب، ز دشمن زمین را به نعلت برو. گرفتن کیخسرو بهزاد را. نشست از بر اسب سالار نیو، پیاده همی رفت در پیش گیو. بدان تند بالا نهادند روی، چنان چون بود مردم چار جوی. فسیله چو آمد به تنگی فراز، بخوردند و سیراب گشتند باز. شتابان بشد خسرو سرفراز، به نزدیک آن چشمه چون شد فراز. به بهزاد بنمود زین و لگام، بدان تا برآیدش از آن کار کام. نگه کرد بهزاد و کی را بدید، یکی باد سرد از جگر برکشید. بدید آن نشسته سیاوش پلنگ، رکیب دراز و جناح خدنگ. همی داشت بر آبخور پای خویش، از آنجا که بود پای ننهاد پیش. همی بود بر جای شبرنگ زاد، ز دو چشم او چشمه ها برگشاد. سپهدار با گیو گریان شدند، چو بر آتش تیز بریان شدند. گشادند از دیدگان هر دو آب، زبان پر ز نفرین افراسیاب. بمالید بر چشم او دست و روی، بر او یال بپسود و بشخود موی. لگامش بسر کرد و زین برنهاد، همی از پدر کرد با درد یاد. چو بنشست بر زین بیفشرد ران، برآمد ز جای آن هیون گران. به کردار باد هوا بردمید، بپرید و از گیو شد ناپدید. غمی شد دل گیو و خیره بماند، بر آن خیرگی نام یزدان بخواند. همی گفت
کاهرمن چاره جوی یکی بارگی گشت و بنمود روی. کنون جان خسرو شد و رنج من، همه رنج بود در جهان گنج من. چو یک نیمه ببرید از آن کوه شاه، گران کرد باز آن عنان سیاه. همی بود تا پیش او رفت گیو، چنین گفت بیدار دل شاه نیو. که شاید که اندیشه پهلوان، کنم آشکارا بر روشن روان. بدو گفت گیو ای شه سرفراز، سزد کاشکارا بود بر تو راز. بدین ایزدی فر و برز کیان، به موی اندر آیی ببینی میان. بدو گفت از این اسپ فرخ نژاد، یکی بر دل اندیشه آمد یاد. چنین کردی اندیشه ای پهلوان، که اهریمن آمد بر آن جوان. کنون رفت و رنج مرا کرد باد، پر از غم روان من و دیو شاد. شد آن رنج من 7 ساله به باد، و دیگر که ای باورت بر نژاد. ز اسپ اندر آمد جهان دیده گیو، همی آفرین خواند بر شاه نیو. که روز و شبان بر تو فرخنده باد، دل بدسگالان تو کنده باد. که با برز و اورنگی و جاه و فر، تو را داده یزدان هنر با گهر. ز بالا به ایوان نهادند روی، پراندیشه مغز و روان راه جوی. چو نزد فرنگیس رفتند باز، سخن رفت چندی ز راه دراز. بدان تا نهانی بود کارشان، نباشد کس آگه ز بازارشان. فرنگیس چون روی بهزاد دید، شد از آب دیده رخش ناپدید. دو رخ را به یال و برش برنهاد، روان سیاوش همی کرد یاد. چو آب از دو دیده پراگنده کرد، سبک سر سوی گنج آگنده کرد. به ایوان یکی گنج بودش نهان، نبود زان کسی آگه اندر جهان. یکی گنج آگنده دینار بود، گهر بود و یاقوت بسیار بود. همان گنج کوپال و برگستوان، همان خنجر و تیغ و گرز گران. سر گنج بگشاد پیش پسر، پر از خون رخ از درد خسته جگر. چنین گفت با گیو کای دیده رنج، ببین تا ز گوهر چه خواهی ز گنج. ز دینار و از گوهر شاهوار، ز یاقوت و از تاج گوهرنگار. که ما پاسبانیم و گنج آن توست، فدا کردن جان و رنج آن توست. ببوسید پیشش زمین پهلوان، بدو گفت کای مهتر بانوان. زمین از تو گردد بهاران بهشت، سپیر از تو راند همی خوب و زشت. جهان پیش فرزند تو بنده باد، سر بدسگالان تو کنده باد. چو افتاد برخاسته چشم گیو، گزین کرد درع سیاوخش نیو. ز گوهر که پرمایه تر یافتند، ببردند چندان که برتافتند. همان ترگ و پرمایه برگستوان، سلیحی که بود از در پهلوان. در گنج را کرد شاه استوار، براه بیابان برآراست کار.
رفتن فرنگیس با کیخسرو و گیو به ایران. چو این کرده شد برنهادند زین، بران باد پایانی با آفرین. فرنگیس ترک بسر برنهاد، برفتند هر سه به کردار باد. سران سوی ایران نهادند گرد، نهانی چنان چون بود نر نر. نماند این سخن یک زمان در نهفت، کس آمد به نزدیک پیران بگفت که آمد ز ایران سرافراز گیو، به نزدیک بیدار دل شاه نیو. سوی شهر ایران نهادند روی، فرنگیس و شاه و یلی جنگجوی. چو بشنید پیران غمی گشت سخت، بلرزید برسان شاخ درخت. همه گفت با دل که آمد پدید، سخن هرچی گوشم ز مهتر شنید. چی گویم کنون پیش افراسیاب، مرا گشت نزدیک او تیره آب. ز گردان گزین کرد گلباد را، چون از تهنی گرد پولاد را. بفرمود تا ترک 300 سوار، برفتند گرد از دری کارزار. چنین گفت پیران به لشکر که هین، مخارید سرها ابر پشت زین. سری گیو بر نیزه سازید گفت، فرنگیس را خاک باید نهفت. ببندید کیخسروی شوم را، به دخترپی بی بر و بوم را. اگر آب بگذارد آن بد نشان، چی آرد بر این مرز و این سرکشان. سپاه بر این گونه گرد و جوان، برفتند بیدار دو پهلوان. فرنگیس با رنج دیده پسر، به خواب اندر آورده بودند سر. ز پیمودن راه و رنج شبان، مران هر دو را گیو بود پاسبان. دو تن خفته و گیو با رنج و خشم، به راه سواران نهاده دو چشم. زره در بر و بر سرش نیست ترگ، دل آگنده و تن نهاده به مرگ. به برگستوان اندرون اسپ گیو، چنان چون بود رسمی سالار نیو. گریختن گلباد و نستیهن از بر گیو. چو از دور گرد سپه را بدید، بزد دست و تیغ از میان برکشید.
خروش برآورد برسان ابر، که تاریک شد مغز و جان هژبر. میان سواران در آمد چو گرد، ز پرخاشی او خاک شد لاجورد. زمان به خنجر زمان به گرز، همی ریخت آهن ز بالای برز. از آن زخم کوپال گیوی دلیر، سران را همه سر شد از جنگ سیر. دل گیو چونان شد از درد و خشم، که چون چشمه بودیش دریا به چشم. و از آن پس گرفتند اندر میان، چنان لشکری گشن و شیری ژیان. ز نیزه نیستان شد آوردگاه، بپوشید دیدار خورشید و ماه. غمی شد دلی شیر در نیستان، ز خون نیستان گشت چون میستان. از ایشان فراوان بیفگند گیو، ستوه آمدند آن سوارانی نیو. به نزدیهنی گرد گلباد گفت، که این کوه خاراست با یال و سوفت. بدان که این همه فر کیخسرو است، نه از زخم کوپال گیوی گو است. ندانم چه آید بر این بوم و بر، ز فرمان یزدان کی یابد گذر. ز گفتار اخترشناسان نشان، بد آید به توران و بر سرکشان. یکی حمله کردند بر سان شیر، بدان لشکری گشت با داروگیر. خروش آمد و ناله کرنای، همه کوه را دل برآمد ز جای. همه غار و هامان پر از کشته شد، ز خون خاک چون ارغوان گشته شد. گریزان برفتند یک سر سپاه، ز گیوی سرافرازی لشکر پناه. همه خسته و کشته گشتند باز، به نزدیک پیران گردن فراز. به نزدیک کیخسرو آمد دلیر، پر از خون بر و چنگ برسان شیر. بدو گفت ای شاه دل شاد دار، خرد یار دار و تن آباد دار. یکی لشکر آمد پسی ما به جنگ، چو گلباد و نزدیهنی تیز چنگ. چنان باز گشتند هر کس که زیست، که بر یال و برشان بباید گریست. گذشته ز رستم به ایران سوار، ندانم کی با من کند کارزار. از او شاد شد خسروی پاک دین، ستودش فراوان و کرد آفرین. بخوردند چیزی که دریافتند، سوی راه و بی راه بشتافتند. چو ترکان به نزدیک پیران شدند، چنان خسته و زار و بریان شدند. برآشفت پیران به گلباد گفت، که چونین شگفتی نشاید نهفت. چی کردید با گیو خسرو کجاست، سخن بر چه سان رفت برگوی راست. بدو گفت گلباد کی پهلوان، به پیش تو گر برکشایم زبان. که گیوی دلاور به گردان چی کرد، دلت سیر گردد ز دشتی نبرد. فراوان به لشکر مرا دیده ای، نبردی مرا هم پسندیده ای. بدان گونه آوردم اندر رکیب، که گفتم که بینم هم اکنون نشیب. همانا که کوپال بیش از 1000، گرفتی ز دستی من ای نامدار. سرش ویژه گفتی که سندان شده است، بر و ساعدش پیر دندان شده است. من آورد رستم بسی دیدم، ز جنگاوران نیز بشنیدم. به زخمش ندیدم چنان پایدار، نه در پیچش و گردشی کارزار. گر آن گرزها موم بودی به چنگ،
سینان سواران چو چرمی پلنگ. نبودی شگفت در بر و یال او، شدی کفته و خور چنگال او. همه هر زمان تیز و جوشان شدی، به نوی چو پیلی خروشان شدی. از افگنده شد روی هامان چو کوه، ز یک تن شدند آن دلیران ستوه. برآشفت پیران بدو گفت بس، که ننگ است از این یاد کردن به کس. نه از یک سوار است چندین سخن، تو آهنگی آوردی گردان مکن. تو رفتی و نستهنی نامور، سپاه به کرداری شیران نر. کنون گیو را ساختی پیلی مست، میانی یلان گشت نامی تو پست. چو زین یا بد افراسی یا باگهی، بیندازد آن تاجی شاهنشهی. که دو پهلوانی دلیری سوار، ابا لشکر از دری کارزار. ز پیشی سوار نمودند پشت، بسی از دلیران توران بکشت. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.